در کتاب تاریخ مدینه دمشق جلد 42 صفحه 152 شرح حال امیرالمومنینه. از اینجا ایشون چندین روایت میاره، میگه که رفتم به علی ابن الحسین امام سجاد گفتم که بعضیا میگن که ابوبکر و عمر و اون سومی از امیرالمومنین برترن. امام سجاد علیه السلام جوابشون میده، میگه که امام سجاد علیه السلام من دست منو گرفت، گفت برو از سعید ابن مسیب بپرس که ایشون روایت نقل میکنه که پیغمبر به امیرالمومنین علیه السلام گفت که انت منی به منزلت هارون من موسی. کسی که عظمت و جایگاهش مثل عظمت هارون به موسی علیه السلامه، برادر پیغمبره، وزیر پیغمبره، پشت و پناه پیغمبره، آیا این شخصی مثل ابوبکر و عمر و عثمان میتونن از این برتر باشن، میتونن از این افضل باشن؟ استدلال به حدیث متواتر قطعی من